روزی که فکر کردی یه چیزی رو از ته دل دوست داری هیچ وقت ولش نکن. ممکنه دوباره تکرار نشه. آدم وقتی تو سن سال توه فکر میکنه بازم پیش میاد. باید 10-15 سال بگذره تا بفهمی که همون یه بار بوده، که حالت دیگه خوب نمیشه. عشق یعنی حالت خوب باشه. اختصاصی محسن خان احمدی. از بچگی به هم گفتن بزرگ میشی یادت میره. من کوچیک شدم و یادم موند و این یادم داد که واقعیت همیشه خلاف گفته هاشون خواهد بود. نقطه این آهنگ حالت روحی الان منه، نه خوشگله نه زشت نه عام پسند، نه واسه مهمونی خوبه نه توی ماشین وسط یه جاده پر از منظره قشنگ، نه خوبه نه بد نه درسته نه غلط، نه سیاه نه سفید خاکستریه. این یعنی رنگ واقعیت، واقعیتی که میگه کل زندگی بازیه. رویاهات میکشنت جلو، خاطراتت میکشنت عقب. چی میمونه ازت؟ یه چیزی میشی به عمق افکارتو به طول زندگی. ولی این مهمه کی رفتنی کی موندنی، کی تو حاشیه است کی تو مرد، کی یه جرقه است واسه تغییر با چند خط شعر خوندنی. ولی این مهمه کی رفتنی کی موندنی، کی تو حاشیه است کی تو مرد، کی یه جرقه است واسه تغییر با چند خط شعر خوندنی. فقط با چند خط شعر خوندنی. زندگی یه مجموعه منظم از بی نظمی هاست، یه مجموعه معقول از بی عقلی ها، له شده زیر پای عرف اجتماع. خوب ولی اشتباه. من ترکش کل جنگ ها تو شونمه، من لای همین آهنگ ها خونمه. من شعر نمیگم من شعر میشم، این موسیقی واسه من عین بودنه. شما چی؟ شما که مام میهن و مالیدی زیر بغلت که بو نگیری، شما که خوبها رو بد کردی، ما اون مرزهای پیچیده و در همه مغز تو رو رد کردی. هی این یعنی له شدن کلیشه ها نوبتی، این یعنی وطن ولی آدمای غربتی، این یعنی موسیقی مدرن تو جامعه خشک سنتی. منو میبینی جلوی پام هیچ رد پایی نیست، تو استراب دستهای پر آرامش دستهای خالی نیست. از این زمین نفرین شده تا آسمون بکر راهی نیست. منو میبینی حتی افتخار میکنم به اشتباهام، هرچند کل گذشتم و حالم و آیندم و له شده دیدم زیر پاهات. ولی این مهمه کی رفتنی کی موندنی، کی تو حاشیه است کی تو مرد، کی یه جرقه است واسه تغییر با چند خط شعر خوندنی. ولی این مهمه کی رفتنی کی موندنی، کی تو حاشیه است کی تو مرد، کی یه جرقه است واسه تغییر با چند خط شعر خوندنی. فقط با چند خط شعر خوندنی. اختصاصی محسن خان احمدی. ریمیکس بای امیر آفیشیال. یه گوشه ای از این شهر یه سری آدم هست، آدمایی مثل من، خسته از لحظه هایی مثل پر، خسته از فردای شکل دیرو، خسته از آدم ها و زندگی خشک و بیرو. من از یه نسل دیگم، صدای گوله ها تو گوشم، واسم دالایی خوندم تو شکم ننم، صدای جیغ و داد زیاد شنیدم با صدای بمب و موشک. تو 20 و چند سال عمرم آدم ها رو کنار هم ندیدم، یا جلوی هم بودن یا روی هم، اونا همش در حال جنگ بودن. حتی وقت خواب توی شب روی تخت. تو 20 و چند سال عمرم 20 و چند بار مردم، 20 و چند سال حقم خوردم. زندگیمو برعکس کشیدم تا منم مثل اونا اونو برعکس ببینم. من وقتی مرد شدم که پر درد شدم، ظاهر آدم ها خوب و همه تو زرد شدم، تا اینکه خواستم که این اتفاق رو درک کنم، از توی آدم های اجتماع من طرد شدم. این خیلی سخته، این خیلی تلخه که آدم های دور نمیفهمن چیه حرفه. این اتفاقا میشن نقطه توی قلبه، یه مشت اعتقادش ارتقه میره تو مغزت. تا یکم حرف زدم گفت بگو معذرت میخوام، این زندگی یه خواب تلخ نه، کسی از هم نمیپرسه که چیه درد من. دردم اینه که پرده رفت کنار از پنجرم، پس دیدم همه چی رو داد زدم با همجرم. بعدش بین من و خودم شروع شد جنگ نرم، این باعث شد که از دست مردمم در برم. پس نگو برگرد، پس نگو برگرد.
هنوز تو ضبط ماشینم هایده میخونم یه چیزایی هست که فقط آینه میبینم وظیفه فرق کرده که کف با قبلنا حرفامو دیگه نمیگم با کف درا جنگ تا بهش راه سختیه ولی میریم مشکلا خیلی وقته که قدیمی میگیدیم با خیلی چیزای جالب و بد البته عادی شده این چیزا پره دور من یه دیوار شده فکر تکه بش بده که این بار میگه بهت که حتی واسه کفتم من دارم تا وقتی که زندم حتی وقتی مردم تو خالی بندی مثل سگ منم گوشامو بستم دروغ مال تو بشنو حقیقت و از من پس میخونم که صدام رفتنی نی هرچند دیگه روی بوم خونه کفتری نیست هر بار توی دلم یه چیزی بوده پس تا وقتی که بگم تو میری تو بس فردای تو دستای من ولی منو نمیفهمی تو پس واسه من خیلی جالبه تو این سالا هیچی نبودم ولی الان همه چی هستم جالبه چشمای من بازه هنوز ولی چش تو بسته است جالبه تو این سالا هیچی نبودم ولی الان کاملا دیگه زندگیم به کم کشیده شده و دیگه ما شب و روشن نمیکنه و کینه ها منو خوشم نمیکنه و کسی واسه تو شر نمیکنه تو آشغال و ساعت نقدم در دیدی ولی من توی زندگی که کار شما نیست کار ماست که از هر چیز جالبی شعر بگی بس رفی خوب گوش کن به حساس را برو بی صحبت چشاتو ریز کن چون نیست فرصت دلتو پیر شد دیگه رفتی که مرد اینجوری کل زندگی ما پیچ خورد خب تو خوشحال من ناراحتم ولی خب دیگه تو خوش با واسه من جالب صفر شده به جام زود پاها هرچی دشمنه دیگه شده خوب با ما امسال خیلی خوبه نبوده دور از احساس ولی انگار منتظری که باشی روی قبر من ولی بهرام زنده است توی شرق شهر خیلی جالبه تو این سالا هیچی نبودم ولی الان همه چی هستم جالبه چشمای من بازه هنوز ولی چش تو بسته است جالبه تو این سالا هیچی نبودم ولی الان کاملا برعکس جالبه میدونی خیلی واسه جالبه که هنوز زندم جالبه نه خیلی جالبه مجنون عملی و لیلی حامله آره بخند آره خندم داره گذران وقت بدون خنده محال توقعی ندارم که همه با من بمونن منتظرم بمیرم و واسم آهنگ بخونم تا که بمیرم و یکم راحت بمونم تا که بمیرم و خودشون آدم بدونم صدا میاد دست تو گلوی کوچه ها از گوشه ها بزا بلرزونمت با سوشه ها دعا میکن که همه چیم جوشه تا یه کسی بیاد و برداره باری از دوش ما اینا همه بازیه نه این دست نوشته های یک جوونه که از همه آسیه پس من شبا رو تا صبح بیدارم چون که هر شب واسه من شب خاصیه رپ فارس چیزیه که من میخونم و رپ اون چیزیه که من میدونم و فارس اون چیزیه که من میمونم و جادم خالیه فقط من میرونم و خیلی جالبه تو این سالا هیچی نبودم ولی الان همه چی هستم جالبه چشمای من بازه هنوز ولی چش تو بسته است جالبه تو این سالا هیچی نبودم ولی الان کاملا برعکس جالبه میدونی خیلی واسه جالبه که هنوز زندم جالبه تو این سالا هیچی نبودم ولی الان همه چی هستم جالبه چشمای من بازه هنوز ولی چش تو بسته است جالبه تو این سالا هیچی نبودم ولی الان کاملا برعکس جالبه اینو میدونم که دیگه خیلی دور نیست خواب من هستم اختصاصی محسن خان احمدی